سلام و وقت همگی بخیر. به وبنگار امروز خوش اومدید. در روزهای پایانی دیکتاتورها به دلیل اینکه از یک طرف پایگاه مردمی و اجتماعی ندارند و از طرف دیگه به دلیل ریزش نیروهای سرکوبگر بسا ضعیف‌تر از قبل میشن و مثل قبل توان سرکوب ندارند. اما تلاش میکنن که سایه و هیبت سرکوب رو همچنان بالای سر مردم حفظ کنن. در چنین روزهایی هست که هرم ترس برعکس میشه و ترس حکومت از مردم بسا بیشتره. این چیزی که این روزها در آستانه سالگرد قیام بزرگ آبان ماه در شهرهای میهن شاهد اون هستیم و تلاش رژیم برای میلیتاریزه کردن خیابونها و ایجاد رعب و وحشت در بین مردم. کلیپ‌های مختلفی هست، از جمله کلیپی از فیروزکوه و حضور گسترده وحوش خامنه‌ای در خیابونهای شهر. امروز 22 آبان ماه، ما از شهر کوچیک فیروزکوه با شما تماس میگیریم. با اینکه شهر کوچیکه ولی فوق‌العاده شهر امنیتیه. فوق‌العاده مامورای پلیس وایستادن. عکس دیگه هست از رام هرمز و نشون دهنده آماده باش در باغ ملک، سربندر و ماه شهر هست که نیروهای بسیجی بهشون آماده باش دادن و در خیابون‌های مختلف شهر و در پایگاه‌های بسیج به حالت آماده باش ایستادن که همین نشون میده که تا چه حد رژیم از مردم و حرکت‌های اونها در وحشت هست. کاربر دیگه فیلمی رو از بهبهان منتشر کرده و گفته که رژیم ترسان و لرزان خیابون اصلی بهبهان رو داره می‌بنده. بهبهان، امروز 22 آبان، از الان از ترس 25 دارن خیابونای اصلی رو می‌بندن. بهبهان 22 آبان، اما یکی دیگه از علائم وحشت دیکتاتور انکار جنایتش هست. حتما در خبرها شنیدین که دفتر خامنه‌ای در پاسخ به خواهر یکی از شهدای قیام آبان سوال کرده کدام آبان. این موضوع موجی رو در فضای مجازی به راه انداخت که اعتراض خیلی از کاربران رو به دنبال داشت. یکی از کاربران به انتشار این کاریکاتور گفته که رژیم فقط قصد داره که جنایت خودش رو پاک بکنه اما سودی نداره. حتی وزارت خارجه آمریکا هم در توییتر خودش به این موضوع واکنش داشته و با انتشار عکس‌هایی از شهدای قیام آبان نوشته کدام آبان؟ آبان خونین. یک سال پیش علیرضا نوری از فاصله نزدیک مورد اصابت گلوله قرار گرفت که منجر به جراحات مغزی و شکستن جمجمه او شد. علیرضا در زمانی که توسط این رژیم به قتل رسید تنها 17 سال داشت. وی قربانی جوان دیگری است که اراذل و اوباش امنیتی رژیم در جریان اعتراضات آبان کشتند. ما امروز بیگناهی و شجاعت او را گرامی می‌داریم. مرگ ناعادلانه علیرضا الهام بخش ایرانیان آزادی خواه شده است. ما به جهانیان می‌گوییم که فراموش نمی‌کنیم. کاربران دیگه هم کلیپ‌های را از شهدای قیام آبان یا سایر موضوعات در همین رابطه با همین هشتگ منتشر کردند. از جمله کاربری با انتشار فیلمی از شهید راه آزادی رضا معظمی نوشته کدام آبان؟ همون آبانی که صاحب این خنده‌های زیبا و معصومانه رو کشتن. خودتو معرفی کن. رضا هستم. بله رضا دیگه. خب رضا معظمی هستم، معظمی بودرزی. کاربر دیگه هم کلیپی رو منتشر کرده از نصب بنر پژمان قلی‌پور در سالگرد شهادت اون. سالگرد پژمانه، عکس جلوی در خونهشون، خدا رحمت بفرسته. امسال اولین سالگردش، مردم به هوش باش، مردم به گوش باش، یک سال گذشت از آبان. کاربر دیگه هم در سالگرد شهدای قیام آبان یاد شهید راه آزادی محمد طاهری رو زنده کرده و گفته که مراسم اولین سالگرد اون در روز دوشنبه 26 آبان ساعت 14 تا 15 بر سر مزار این شهید راه آزادی در دارالسلام اسلام شهر قطعه 20 برگزار میشه. این روزها فعالیت‌های مختلفی هم در سطح جامعه به یاد آبان و با تاکید روی استمرار قیام آبان انجام می‌گیره. از جمله شعارنویسی‌های با عنوان راه آبان ادامه دارد یا شعارنویسی‌های در گرامی داشت شهدای راه آزادی. یاد شهدای آبان 98 گرامی باد.
یکی از کلیپ هایی که در فضای مجازی منتشر شده و مورد استقبال خیلی از کاربران قرار گرفته، ابتکار جالب جوانان ایرانی هست که نام خیابان سپاه رو به خیابان جلادان تغییر دادن. ماه‌های اخیر خبرهای مختلفی از یکی از جنایت‌های رژیم در رابطه با خراب کردن خانه‌های مردم بر سر اونها شنیدیم. این جنایتی که در شهرهای مختلف بارها و بارها تکرار شد و حتی در کرمانشاه جان یک مادر هموطن خانم آسیه پناهی رو هم گرفت. یک بار دیگه شاهد تکرار چنین جنایتی هستیم که بعد از اینکه پسر یکی از همین مادرهای هموطنمون برای کار به بیرون از خونه رفته، به خونه اون حمله کردند و قصد داشتن که این خانم 60 ساله رو از خانه بیرون بکنن و خونش رو تخریب بکنن. ببینید دادستان بندر، ببینید که دارن خراب میکنن. هر بار شنیدید، حالا ببینید که دارن خراب میکنن خونه یه پیرزن تنها بدبخت. در حکومت آخوندها شاهد قانون جنگل و ظلم ظالمان هستیم. یکی دیگه از جنایت های رژیم سرکوب اقشار محروم هست، از جمله دستفروشان. کلیپ تکان دهنده ای از برخورد وحشیانه مزدوران رژیم در گلستان با یکی از همین دستفروشا به بهانه راه بستن و ایجاد سد معبر که کلیپ اون در فضای مجازی منتشر شد. در شرایطی که مردم به دلیل فقر و گرسنگی به چنین کارهایی رو میارن و مهره‌های مختلف رژیم با اختلاس‌ها و دزدی‌های میلیاردی خودشون فرار می‌کنن و بهترین زندگی‌ها رو دارن، سهم مردم علاوه بر فقر و گرانی این سرکوب وحشیانه هم هست. کاربر دیگه یک کلیپ رو منتشر کرده از قیمت‌های سرسام‌آور و نوشته مرگ بر گرانی، مرگ بر رژیم آخوندی. این کلیپ که مربوط به تاکستان هست قیمت‌ها رو اینطور نوشته: برنج نیم دانه درجه 1 175 تومان، مرغ روز قیمت 56 تومان، گوشت گوسفندی قیمت 110 هزار تومان، بادمجان 16 هزار تومان و این هم فقط گوشه ای از قیمت ها هست. و پایان بخش گزارش امروزمون کلیپی هست از وضعیت اسفبار بیمارستان در اهواز بعد از بارندگی. تصور کنین که این وضعیت در شرایطیه که کرونا هم بیداد میکنه و در فصل سرما هم هستیم که بیماری های ویروسی بیش از قبل گسترش پیدا میکنه. بله، سرمایه‌های ایران به جای اینکه صرف رسیدگی به بهداشت و درمان و آموزش و نیازهای مردم بشه، صرف سرکوب و ترور و چپاول حکومتی‌ها میشه و بهای اون رو باید اقشار محروم با سلامت و جسم و جان خودشون بپردازن. ممنون که با گزارش امروزمون همراه بودین. امیدوارم که تونسته باشیم قطره کوچکی از واقعیت‌های جامعه ایران رو در این گزارش به تصویر بکشیم. شما رو به دیدن سایر بخش‌ها دعوت می‌کنم.